واقعا فکر نکنم کسی دیگه آبشار جاذبه رو نشناخته باشه. تو این مدتی که گذشت تو سال انتشارش طرفدارای زیادی رو جذب خودش کرد، اما از این مطمئن باشید که این طرفدارا هرگز و هرگز الکی طرفدار آبشار جاذبه نشدن و خب طبیعتاً نکته‌های باحالی داره این انیمیشن که با هم دیگه مرورش می‌کنیم. توی این ویدیو اومدیم ببینیم آیا بجز انیمیشن سریالی آبشار جاذبه نشونه‌های آبشار جاذبه تو انیمیشن‌های دیگه‌ای هم هست؟ آیا وجود دارن اصلاً؟ بله قطعا هستن و نشونهاش نه تو یک انیمیشن بلکه در چندین انیمیشن مختلف وجود داره. علی ای حال اگه دوست داری بدونی که تو کدوم انیمیشن آبشار جاذبه نشونهاش بوده و این ویدیو رو ببین، مطمئنم به کارت میاد. آره دیگه، پس let's go. شما باید با دشمن اصلی این سریال آشنا بشید. بیل سایفر. بیل سایفر خودش رو به شکل یک مثلث یک چشم در آورده که در فرقای مختلف و بسیار زیادی شیطان پرستی محسوب میشه. حالا چگونه و چرا خواستن یک مثلث یک چشم شیطان پرستی شده رو بیارن تو انیمیشن خدا میدونه، ولی چون ما آدمای خوشبینی هستیم دلیل رو اصلا به این نمیسپاریم که قصدشون ایلومیناتی شده بود و اصلا هیچ سفارشی از اون فرقه نگرفتن دیگه. آره امام خر و اینجور چیزا. خلاصه تو باس فایت آخر این بیل سایفر خیلی خودنمایی میکنه و میزنه اتک همه رو شتک. متاسفانه یا خوشبختانه طبق همه داستانایی که ما میشناسیم شخصیت خوب داستان میبره و خب بیل سایفر هم تو اینجا میبازه. اما خب سازنده ها چون دوست داشتن بیل سایفر نمادی از ایلومیناتی باشه، اون رو از طریقی که خودشون میپسندن تا ابدیت نگه دارن. به عنوان مثال میتونم به یک کراس اوور کالا به کالا توی سریال ریک و مورتی اشاره کنم. توی فصل اول قسمت دهم اون سکانسی که دارن ریک و مورتی از دست فرقه ریک فرار میکنن و وارد پورتال‌های مختلف میشن، هیتالا پوتولوپ، اگه خوب به ماجرا نگاه کنید میبینید که توی یکی از پورتال‌ها یک لیوان و یک خودکار و یک دفترچه میزنه بیرون که این یک رفرنس به قسمت 7 فصل 2 آبشار جاذبه که آخر همون قسمت همون اتفاق برای همون اشیا میفته و اسنلی از دست میده لیوانش. حالا توی یه قسمت دیگه ریک اند مورتی اون سکانسی که بف و جری میرن پیش اون شورای فضایی‌ها که اگه دقت کنی روی مانیتور عکس بیل سایفر یعنی شروع اصلی دنیای آبشار جاذبه رو می‌بینیم. حتی توی این سکانس از ریک و مورتی هم یه لاک پشت فضایی وجود داره که مجسمه مقدس به شکل بیل سایفر رو توی دستاش گرفته. اگه ذهن پرسشگری داشته باشید سوال پیش میاد که چرا اینقدر رمز و رازهای آبشار جاذبه توی ریک و مورتیه. دلیلش اینه که خالق آبشار جاذبه و ریک اند مورتی رفیقای جونجونی هم دیگه هستن و خواستن با هم دیگه مرام معرفتی یه چیزی درست کرده باشن و خلاصه پاچه‌خواری و لوات. الله العظیم یارگه. آره خلاصه. و اینم حضور بیل سایفر توی یکی از پیسی‌های ریک و مورتی. نسبتاً عجیبه. و اما آخرین نشونه از بیل سایفر توی انیمیشن ریک و مورتی مربوط به قسمتیه که میرن به انبار حافظه مغز خودشون و اونجا ما نشونه ای از بیل سایفر میبینیم. حالا چرا؟ بماند. انیمیشن بعدی هیلداست. هیلدا یکی از انیمیشن‌های سریالی نتفلیکسه که جذابیت خاص خودشه داره و مهمتر از اون نکته‌ای از بیل سایفر داخلشه. البته خیلی هم نمیشه روی این دو تا انیمیشن یعنی آبشار جاذبه و هیلدا مانور داد، چون نه از نظر داستانی با هم دیگه مرتبطن نه از نظر دنیای کمپانی ها. از این موضوع که بگذریم توی انیمیشن هیلدا ما تصویری از بیل سایفر رو روی یک فرشی می‌بینیم که زیر پای هیلداست. نمیشه گفت دقیقاً همونه ولی خب یه ربطایی بهش داره. تنها کاری که باید انجام بدیم اینه که باید عمیق‌تر به ماجرا نگاه کنیم. خیلی عمیق‌تر. انیمیشن بعدی داکتیلز، یکی از باحال‌ترین انیمیشن‌های دیزنی که رد پای از بیل سایفر داخلشه. همونطور که روی تصویر می‌بینید این نقاشی از بیل سایفر وجود داره که مشخصات بیل سایفر رو داره، پاپیون، چشم. به نظر من و خیلی‌های دیگه یه مقدار عجیبه چون انیمیشن داکتیلز اصلا هیچ ارتباطی با آبشار جاذبه نداره. اما خب دیزنی همیشه عاشق فرو کردن استریگای خودش تو انیمیشن‌های خودشه. اینم یه سکانس دیگه از انیمیشن داکتیلز که گویا توی مصرن و خدای مصر و بیل سایفر با هم دیگه‌ن. البته هرگز به این فکر نکنید که این تصویر یهو اومده و اینجا و الکی و اصلا نه، یه همچین چیزی ما داشتیم توی آبشار جاذبه که اگه دقت کرده باشین توانایی اینو به دست میارید که بدونید بیل سایفر با خدایان مصر در ارتباط بوده. نوبتی هم باشه نوبت خونه جفت. خونه جفت یکی دیگه از محصولات دیزنیه. پتانسیل بالای این انیمیشن کمک کرده که کراس‌اوورهای بسیار زیادی و استریگ‌های بسیار زیادتری توی این انیمیشن
وجود داشته باشه. تا به حال چیز رسمی و قطعی در مورد بیل سایفر توی خانه جغد ندیدیم، ولی خب اما یه نکته پنهانی وجود داره، یه نقاشی خیلی خیلی ریز که به بیل سایفر اشاره میکنه. دقیقاً همون بیل سایفر خودمونه، فقط دسته اضافی اینگار داره و طبق همون رسوم کلاه، چشم و خود بیل سایفره. مطمئن باشید جلوی چشمتون همین تابلویی که دارید نگاه میکنید و بهش میگن ویلن های مشهور جهانهای موازی یا هر چیزی. حالا انتظار میرفت کینگ یکی از کاراکترهای خانه جغد همون بیل سایفر خودمون باشه تو آبشار جاذبه، ولی خب این امکانش وجود نداشت. انیمیشن بعدی بیکسدی گرینز. همونطور که از طراحیش میتونید حدس بزنید، بیکسدی گرینز یکی دیگه از انیمیشن‌های سریالی دیزنیه و اون چیزی که ما دنبالشیم تو این انیمیشن وجود داره. ببینید کلی عروسک اونجاست که هر عروسکی به یک انیمیشن خاصی اشاره میکنه. حالا بیل سایفر هم طبق معمول همونجاست. اما خب پیشنهاد میکنم خیلی ساده از این نکته مسخره رد بشید، چون فقط حضور عروسکیش اونجاست و چیز خاصی دیگه نیست. انیمیشن استار علیه نیروهای شیطانی انیمیشن بسیار پرطرفدار و محبوب بین بچه‌هاست. اولین نکته‌ای که خیلی به چشم میاد یه قوری توی استار علیه نیروهای شیطانی که توی آبشار جاذبه هم همین قوری استفاده شده بود با همون طریقی که میبینید و اینجور چیزا. اصلا نگران نباشید چون یه سورپرایز خیلی بزرگتر داریم براتون. دقیقاً روی همین تصویری که داره دوستمون رو زوم می‌کنه میتونیم به طور واضح یه نمادی از بیل سایفر، یه تصویری از بیل سایفر رو ببینیم که فقط نصفه افتاده. ولی خب بعد سوال از خودمون بپرسیم که چرا توی انیمیشن استار علیه نیروهای شیطانی یه همچین عکسی وجود داره. انیمیشن آمفیبیا یکی از ساخته‌های دیگه دیزنیه که نکته‌ها و ایستر اگاش انقدر زیاده که برای موشکافیش بعد یه ویدیوی مجزا درست کنیم. آمفیبیا همیشه به آبشار جاذبه اشاره‌ای می‌کرد، ولی توی یه قسمتی کراس اوور وحشتناک اجرا کرد. توی این سکانس می‌تونیم فرشی رو به شکل بیل سایفر ببینیم که کاملا شبیه خودشه، درست مثل همون فرشی که توی آبشار جاذبه شاهدش بودیم. توی آمفیبیا بیشتر از اون چیزی که فکر می‌کنید به بیل سایفر اشاره کرده. حالا بنابر همین اشاره‌ها مردم انتظار داشتن که یک نسخه قورباغه‌ای شده بیل سایفر رو توی انیمیشن آمفیبیا ببینن. اما خب همونطور که حدس می‌زنید این احتمال به شدت دور از ذهن و هرگز اجرایی نمیشه، چون بیل سایفر یکیه و همتاست. طبق این استریک و استریک‌های قبلی که بیل سایفر رو داخلش دیدیم متوجه میشیم که بیل سایفر در تمامی ابعادهای یونیورس به یک شکل ظاهر میشه و خب طبیعتاً جای هیچ شک و شبهه‌ای هم نمیمونه، چون تمامی وجه‌های ظاهریش طبق همون فاکتورهای قبلیه. و بالاخره پرونده آمفیبیا با این مجسمه شکل بیل سایفر توی انیمیشن تموم میشه. توی انیمیشن بعدی بیل سایفر خودش شخصا داخل اون انیمیشن و یه سلامی هم به طرفدارا میکنه. انیمیشن محبوب سیمپسون ها. بعد سالها مثلث محبوب و مرموز ما خودش رو توی دنیای مستقل نشون داد و این شوافش هم در حد 3 ثانیه بود. طوری بود که فقط گفت کریپتو بخرید احمقا. و خب همونطور که میدونید آوردن یه شخصیت توی دنیای دیگه با قوانین کپی رایت واقعا سخته. حالا سختیش به کنار، میریم به روند قبلی و نیمه پر لیوان رو نگاه میکنیم. ببینید نیمه پر لیوان داره باهاتون حرف میزنه، میگه همین 3 ثانیه رو غنیمت بشمارید. این 3 ثانیه بهتر از هر ایسترگای کوچولو و موچولو است که تو انیمیشن‌های دیگه شاهدش بودیم. این نکته کاملا درسته که توی این ویدیو تمامی مثلثایی که بهتون نشون دادیم همشون بیل سایفر بودن، ولی اون مثلثایی که صرفا فقط مثلثن مثل مثلثای زیاد انیمیشن اینساید جاب ساخته نتفلیکس اون چیزی نیستن که یک سرنخ موثق از بیل سایفر رو ما بنا به همین دلایل هر مثلثی بیل سایفر نیست و هر بیل سایفری مثلث نیست. سر همین موضوع هم سازنده اصلی آبشار جاذبه غیرتی شده اومد وسط و گفت ملت حتما باید بیل سایفر کلاه و پاپیون و دست و اینا داشته باشه، وگرنه نه ما بیل سایفر قبول نداریم، اصلا بیل سایفر نخوندیم، بیل سایفر کیه دیگه اصلا. به علاوه اینا سازنده آبشار جاذبه آقای الکس هرش اشاره کرده که زیر نظر نتفلیکس یه پروژه مخفی آغاز کنه که معلوم نیست آیا انیمیشن سریالیه یا فیلمه یا اصلا معلوم نیست. حالا این حرف هم دلیل داره. دلیلش هم اینه که ممکنه تو فیلم‌های بعدی آقای الکس هرش ما دوباره شاهد حضور بیل سایفر توی انیمیشن‌های دیگه باشیم و خب این موضوع هم به اون حس نوستالژی قدیمی خودمون کمک میکنه و هم به روند اقتصادی دیزنی. نیازی به توضیح نیست، همونجوری که میدونید دیزنی برنامه‌های بلند مدتی داره که سودای هنگفتی ازش میگیره. حالا چرا میگم بلند مدت؟ به خاطر این میگم که اخیراً کتابی از بیل سایفر با عنوان کتابی برای بیل اومده بیرون. همین دیگه، تا ویدیوی بعد.